سلام. امروز قراره یکی از اسکین تینتایی که خیلی اسمشو میشنویم با هم تست کنیم. اسکین تینت کایلی کاسمتیکس و قراره ببینیم که ارزشش رو داره یا نه. این محصول یه اسکین تینته، یعنی قرار پوست رو یک نواخت کنه، نه اینکه فول کاور باشه و عیبای پوست رو بپوشونه. برای کسایی خوبه که آرایش‌های نچرال دوست دارن و نمیخوان حس سنگینی فاندیشن رو پوستشون داشته باشن. پیشش نچرال مته، نه دوییه، نه براقه و یه حالت خیلی نرم و طبیعی به پوست میده. یه همه نوع پوستی خوبه، چرب، خشک، نرمال یا مختلط و یکی از اسکین تینتاییه که میشه برای پوستای چربم استفاده کرد ازش. کاورجش لایت تو میدیم هستش و میتونه قرمزی های جزئی رو بپوشونه، اما اگر دنبال چیزی هستی که فول کاور باشه، این اسکین تینت برای تو نیست. اگر 2 لایه بزنی کاوریجش بهتر میشه، یک دست‌تر میشه، اما بازم فول کاور نمیشه. اینم از اسکین تینت امروزمون. بریم که با هم تستش کنیم. خب رنگی که من گرفتم 4W هستش و الان میخوام بازش کنم که با هم پکیجینگش رو ببینیم. چه کیوت. ببینین حس این کرم پودرایی رو بهم میده که تو همه چی جا میشن، تو جیب، تو کیف، همه جایین، راحتن. ببینین چه راحته تو دستم جا شده. دوستش دارم، قشنگه به نظرم. خب بریم که تستش کنیم. روی بادلش نوشته که قبل از استفاده باید حتما خوب تکونش بدین. بچه‌ها من اولین لایه رو زدم و خیلی خوبه، خیلی دوستش دارم. هم فینیشش مته، همین که فول کاورج نیست ها، ولی لایتش هم قشنگه. میدونین حالا میخوام لایه دومم بزنم که ببینم بیشتر از این اگر کاور بگیره چجوری میشه. تا الان که خیلی خوشم اومده ازش. بریم لایه دومو بزنیم برگردیم ببینیم چی میشه. فکر کنم متوجه شدین که فرمولش خیلی روون و لیکویدیه و به راحتی روی پوست پخش میشه. بعد از لایه دوم کاورجش بیشتر شده، میدیم شده و من خیلی دوستش دارم. فینیشش مته. اگر برای استفاده روزانه میخواین فکر کنم یه لایه هم کافی باشه، اما اگر مثلا بخواین بیشتر بمونه، موندگاریشو بیشتر کنین یا بخواین جایی برین که بخواین کاورج بیشتری به پوستتون بده، فکر میکنم 2 لایه عالی باشه. طبق روالمون 2 تا آپدیت در راهه، یکی 4 ساعت دیگه و یکی هم 8 ساعت دیگه. با من همراه باشید، استوریا رو دنبال کنین. ولی تا الان از من نمره کامل رو گرفته، خیلی قشنگ فینیشش و من خیلی دوستش دارم. بچه‌ها ویدیو امروزمونم تموم شد. امیدوارم دوستش داشته باشین. مرسی که با من همراه هستین. دوستتون دارم. ماچ بهتون. بای.